سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو دیگه. بچه ها نمیدونی من نیم قبله بچه ها یه دونه 1000 بار دارم تلاش میکنم یه دونه چوب بکنم نمیتونم. بچه ها هدف امروز بوده فقط یه دونه سنگ. بچه ها یه ایستیده نگاه کنیم فقط خودتون. اگر سر و صدا بکنیم میان میگیرم، منم مجبورم سر و صدا بکنم. اگه کسی هست رو بگیرم سر و صدا نکنم دوباره. خب همینجا میدیم آرومی میدیم یه چوب بکنیم آرومی. بچه ها اینجا بچه ها فکرشو بکنی اینقدر سخته. بچه ها هم برای شما بچه گل براتون ویدیو بذار و هم اینو تموم بکنم. پس برای اینکه یکم خستگی و تازه مریضم شدم براتون دارم ویدیو میذارم. بچه اگر از این ویدیو بیشتر میخواید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و بزن برید دیگه، لایک هم بکوبید و کامنت هم بذارید. بچه اول میریم اینجا کرافتینگ تیبل رو یه دونه شمشیر درست میکنیم، با چوب میکنیم کرافتینگ تیبلمون رو بودو. حالا وای شمشیر بزن. بچه اینجا بیاره بغلشون یه چیز، اونجا باید یه دارو بدیم مثلا احساس میکنم خوب میشن. وای بودو بریم و سیلامون رو برداریم سری بغلمون. این هنوز ولی کنه ما نیستی تو بچه بوده بیا بودو اینا رو برداریم بریم بزنیمش قبل از اینکه بریم بغل اینا بریم بزن. خب برد گوشتم داد. حالا آروم بریم بودو میتونی پسر میتونی. بچه احساس میکنم اگر سر و صدا نکنیم آرومتر. خب حالا بریم بچه یه ایده دارم، تو همین زیر آب بکنیم بودو. بکن. حالا وای چرا سنگ رفت اونجا نفر بگه زامبی ها بیان تو آب. بودو بچه اگه از این ویدیو بیشتر بخواید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید. دوستتون دارم. خداحافظ.